یه صفحه بسازیم. چی میگم؟ بریم یه صفحه بسازیم. بذاریم توی در واقع این قسمت ما توی آل بودیم یه ممبر رول، اشتباه نکنم ممبر رول نبود. کجا بودیم اینا رو نمایش میدادیم؟ خود ممبر فکر کنم ممبر. آره این قسمت رول که میزنیم میتونستیم براش بریم رول انتخاب بکنیم. خب میتونیم بیایم توی روله در واقع بیایم توی میتونیم بیایم اینجا مثلا رولا اینا رو نمایش بدیم. مثلا بگیم چند تا رول داره، مثلا رولز که میزنه مثلا شو رولز بسازیم، مثلا رولاش رو نمایش بدیم. کار رو میتونیم بکنیم و تو شو رولز که نشون میده مثلا در واقع میتونستیم دیلیت کنیم. اینا رو هم میشه انجام داد. من به نظرم چیزای در واقع فهمیدی چجور میتونه اطلاعات توش بریزی. بحثای چیزهای دیگهش رو بذاریم. یه دونه شو رولز هم بذارم براتون، حالا وقت که هست بذاریم براتون. پابلیک فانکشن تو خود کنترل ممبر هستیم، بذاریم شو ممبر رول و به این صورت یه ریترن بکنیم به نفعه مثلا تست رو. ببینید اینا الزامی نیست یاد گرفتن شما، البته الزامی که هست. ممکنه تو پروژهتون به شما در واقع همچین چیزی بخوره، شما باید بتونید رول ممبر اینا رو هندل بکنید. بالاخره من تو منیه دیگه. اگه بخواید سایت خوب بنویسید، یه بلاگ خوب بخواید بنویسید، بتونید کار رو بکنید. یاد بگیرید، سعی کنید به معنی مفهومش رو بفهمید که من دارم چیکار میکنم. اینا تو هم دیگه رفتن ها خیلی مهمه، اینر جوین کردن ها اینا مهمه. خب بریم این رو من دقیقا روتش رو بسازم و در واقع گت کنیم مقدار ایشون رو و ممبر کنترل ممبر مقدار ایشون یه نیم براش بذاریم، همون مقدار شو ممبر همچه چیزی براش گذاشتم. تو اینجا نه ایندکس اینجا بودش. آره خب یه تیدی بذاریم بگیم چه رولایی داره. خب اینجا من یه شو بذارم، این هم میشد یه دات بذاریم قبلش شو داشتم اشتباه شو ممبر رول بود. آره دقیقا درسته. همین برید به ایندکسه یه رفرش و این رو بزنید در واقع تست کنید. بعدا بهتون تو بلاگ که مثل ما این بلاگ شبیه وردپرس خواهم ساخت، اونجا کامل این رول اینا رو بررسی میکنید میفهمید. البته اینجا که همونه، یعنی در واقع همون کاری که من میخوام انجام بدم دارم اینجا بهتون توضیح میدم. یه مقدار شاید براتون اول سخت باشه ولی یاد بگیرید که چجوری میتونن تو هم دیگه برن. خب اومد تو این صفحه و من خب باید آیدی مربوط به چی رو ببرم؟ باید در واقع آیدی مربوط به این رو ببرمش، آیدی مربوط به ممبر. خب اطلاعاتش رو بخونم. من میگم آیتم آیدی. خب این رو دارید میبرید اینجا، باید یه دونه متغیر در واقع براش تعریف کنید مقدار آیدی هستش و من در نهایت اینجا میگم دلار آیدی و در واقع دیدی میکنم مقدار آیدی رو و در نهایت سه میکنم. میام اینجا یه برمیگردم اینجا این رو قرار میدم، یه شو میزنم 9 درسته و مقدار 8 هم درسته. خب من دیگه نمیخوام براش بیام اطلاعاتی اینا رو نمایش بدم، نمایش بدم مجبور نمایش بدم چون میخوام اتچ و دیتچ و سین کنیم و بگم بعد نمایش بدم. خب میام اینجا برمیگردم میگم مثلا رول های این بنده خدا رو، این نقش مثلا تو رجانپوری اکبر اکبری رو میخوام نمایش بدم. برمیگردم میگم member function find و فیل کن مقدار داره ناگیر برام. خب که تا اینجاش رو همه تو بلدین و در نتیجه من ریترن میدم دلار رول. رولش نیست من دارم همینجوری فعلا مقدار میزنم ببینید. خب شو رول رو میزنم این اکبر اکبری یا این رو میزنم تو رجان. خب میخوام رولاش رو بکشم بیرون.
اینجا شما میتونید برگردید بگید رولز و در نتیجه در واقع بیاید این یه آرایه است. خب این آرایه است، برای ما آرایه رو برگردونه یا ریترن بکنیم ما مقدار رول رو در واقع به این شکل برای ما رول داشته باشیم. رولم ای داشت، یادم نمیاد به خدا من. نه اینجا نه، توی ممبرز. آره رولم ای داره. خب دیگه خب اینجا برای من تمام در واقع رول هایی رو که دارم برگردم، یا برگردم برای یکی یه رول بیشتر نداره در واقع برگردم. حالا میتونیم اینجا رول برای بنده خودم رو اضافه کنیم، مثلا با اکبری یه کاربرم بهش بریم بنده خودم بخوام زحمت کشیده و میام اینجا یه عقب برگردیم. خب یادم رفت رو اسمش چی بود، اکبری این سه تا هستش. خب این سه تا هم داره. حالا دیگه هرچند بیاید اینجا الان رفرش بکنید اینجا میبینید کویرتون اعمال شد. خب میتونید در واقع بیاید اینجا و یه ویو دیگه مجبورم چون بحث دیلیت و اتچ و دیتچ اینا هستش مجبورم پیادهش بکنم. بیایم تو خود ممبر یه صفحه بسازیم به نام شو رول، هیچ کاری نمیشه کرد و extend سلایت مستر و در نهایت سکشن مقدار کانتنت و مقدار end سکشن و در جهات ال و سکشن مقداری کلاس و کود 6 و آفست 3 یه تیبل میخواد و تیاری نشده دیگه نمیدونم مخلوطی نشه تی بادی و یه مسئول فوریچ و مقدار رول یا رول خب رول از دادر آیتم و مقدار ال فوریچ مقدار ال و همین تیار تی هم هستش میشه آیتم تمام شد و رفت برداشتم که برای ما مهم نیست. حالا دیلیت اینو خواهیم داشت بعد بزنیم. خب فقط شما توی ممبر چیکار میکنیم؟ این طرف میکنیم رو مقدار ممبر دات شو مقدار رو برای شکل و مثلا کامپکت رول دارمش بریم اینجا رفرش که بکنم به همین زیبایی که داره بودید زیبایی داره این درستش کنم تیبرم چی نمیدونش کلاس تیبر آوردون تیبر گرافیک حالا یه رفتش. خب این همچه چیزی رو اینجا برای ما نمایش میده. خب اگه برگردم در واقع برای رجانی 4 تا مقدار رو هم نمایش میده. خب میتونم اینجا در واقع اصلا ویرایش داشته باشم بفرستمش تو اون صفحه‌ای که بودش داشت در واقع اطلاعات رو ثبت که بفرستم اونجا اینو عوضش کنم اینجا ویرایش بذارید. ولی خب اینا دیگه حالا ویرایش ایناش کردن سخت است. بحث دیلیت ایناش رو بررسی بکنیم جالبه. بریم تو فیلم